many times I have to say this? I did not kill her. I did not kill her. I didn't kill her. مینی سریال پریزیومد اینسنت، خلاصه تک کلمه‌ای سریال از زبون خود سریال. خیلی گنگ بود، قبول دارم. بذارین از یکی از سکانس‌های دیگه سریال کمک بگیریم که خلاصه سریال رو براتون بگم. It would qualify as passion. And passion can blind a person. And I certainly lost sight of the things that were most important in my life. My wife and my children. Passion's a dangerous drug. One that you're not immune to yourself, Tommy. اولین چیزی که راجع به این سریال باید بیان بشه اینه که این سریال یک اقتباسی از یک کتاب. معمولا اقتباس‌های سینمایی یا سریالی وقتی از یک کتاب قدرتمند باشه، کتابی که ارزش و غنای زیادی داشته باشه، دیالوگ‌های فوق‌العاده خیلی خوب، روند داستان خیلی خوب و داستان کاملا قانع کننده از توش میاد بیرون. این سریال جزو همون دسته از سریالاست که از یک اثر فوق‌العاده خوب اقتباس کرده. نویسنده اون اثر خودش یک حقوقدان بوده که توی دادگاه‌ها کار می‌کرده و جوری این دیالوگ ها رو توی کتاب خودش استفاده کرده که شما با فضای داستان کاملا آشنا میشین. یه سکانسی رو انتخاب کردم براتون ببینین. یک زن و شوهرن دارن با هم دیگه صحبت میکنن. صحبت کردن این زن و شوهر جوریه که کاملا نشون میده شغل این افراد حقوقه و یکیشون دادستانه و یکیشون داره کارهای حقوقی انجام میده. کلمات رو جوری با دقت انتخاب میکنن، جوری نسبت به همدیگه رو تخلیه اطلاعاتی میکنن که انگاری دادگاه داره شکل میگیره، انگاری اینا تو دادگاه دارن ما هم صحبت میکنن. How long had this been going on? I just found out about it myself, Lo. That doesn't answer the question. Well, I don't have an answer. Why are you attacking me? Because people sense things about their friends, their colleagues. You have a very good nose, and this happened right under it, which means that is a reflection on you, which makes it a reflection on me, which gives me the right to be pissed off. حالا از شوخی گذشته، خود سریال در رابطه با چیه؟ خود سریال در رابطه با یک دادستانیه که متهم میشه به قتل شریک خودش، همکار خودش، که اون هم یک دادستانه. نقش این دادستان رو جک جلینهال بازی میکنه که فوق‌العاده انتخاب خوبیه، چون جک جلینهال نشون داده نقش‌های پیچیده رو خیلی خوب بازی میکنه، خیلی خوب زیر پوستی نقش رو در میاره برای فیلمش، برای سریالش، و انتخاب این هنرپیشه فوق‌العاده کار قدرتمندی بوده. دادستان چه کاری انجام میده؟ یه به کمک خود سریال باز واسهتون بگم دادستان چه کاری انجام میده. Sitting over there is the accused, James McDavid. And I can tell you that he sits there not guilty, because that is what our Constitution demands. Now, I will present evidence to show you that the accused committed this crime. And should you find that to be likely, you got to vote not guilty. Should you find that to be very likely, you have to set him free. My job is to prove guilt beyond a reasonable doubt. اگه بگن این مینی سریال در رابطه با چیه؟ ژانرهای خیلی زیادی رو واسش میشه پیدا کرد. دادگاه، عدالت، جنایت. اما این سریال در رابطه با خانواده است. میدونم خیلی از ذهنتون دوره این موضوع، اما کنه قضیه، بطن قضیه در رابطه با خانواده است. این سریال در رابطه با مردیه که عشق ممنوعی رو پیدا میکنه که اجازه نداره عشق بورزه، اما چون عاشق شده حاضر یه سری چیزها رو فدا کنه واسه عشق خودش، خانواده خودش و زن و بچه خودش. و این که دارم میگم اسپویل نیست، این خلاصه ای از داستانه. خیلی ها میگن در رابطه با مثلا یک تریلر دادگاهیه، در حالی که اصلا اینجوری نیست. این سریال در رابطه با خانواده است. این که شما اگه خیانتی بکنید بالاخره یه روزی آشکار میشه. بنیان خانواده رو اگه نابود کنید خودتون نابود شدین. الان به این دوتا صحنه دقت کنین. یکیش ما قبل از افشا شدن خیانت مرد خانواده است، یکیش در رابطه با بعد از افشا شدن. اینکه خانواده رو توی یک صحنه
توی چیدمان صحنه خودش چجوری نشون میده که فرو پاشیده، مرد خانواده کاملا از دایره خانواده بیرون افتاده. مرد خانواده توی این چالش دچار چه مشکلی میشه؟ باز یکی از دیالوگای خود سریال رو براتون انتخاب کردم. حالا یه صحنه دیگه ای رو ببینید که نشون میده چطوری مرد خانواده با خیانت کردن خودش بنیان خانواده خودش رو نابود کرده و خانواده رو در چه موقعیت دردناکی قرار داده. این صحنه که خیلی هم خوب ساخته شده رو با هم ببینیم. What is it? What's going on, Jay? Wait, hold on. Russ. What's wrong? I don't know. Hey, There's calm down. somebody at the door. He's banging. I was just watching TV. Okay, honey, calm down. It's okay. Hey! Stop banging at my door. Who is it? I don't know. Rusty? Jaden? Rusty. Dad, who is that? Okay, I'm gonna call the Just cops. stop. No, do not call the police, Barbara. It's not Jaden, come here. just a thing. Jaden, step away. Jaden, step away. Just hold. Mr. Ratcher, listen to me. Jaden, family. Step away from my house. You're scaring my family. come here. Just hold. Mr. Ratcher, listen to me. Rusty! Dad! Look at me! یکی از دردناکترین موقعیت هایی که نقش اصلی سریال درش گیر میکنه اون جاییه که باید به گناهان خودش اعتراف کنه پلوی همسر خودش که خیانت کرده و در عین حال باید خصوصی ترین جزئیات زندگی خودش رو در دادگاه ببینه. یعنی چیزهایی که بین خودش و معشوقش بود و بیان میکرد برای معشوقش، حالا باید در یک جای عمومی در حضور همه اونها رو بازگو کنه و بررسی کنن و ببینن آیا این قاتل هست یا نیست. و این خیلی چالش دردناکیه برای نقش اصلی سریال. اما در عین حال یک درد دیگه هم این هنرپیشه نقش اصلی سریال که جک جلینهال نقششو بازی میکنه، راستی سوج، با خودش حمل میکنه. این که داره متهم میشه به قتل کسی که همچنان اون رو دوست داره، هنوز خودش رو عاشق اون فردی میدونه که قربانی شده. یکی از نکات مثبتی که سریال داره اینه که فیلمنامه‌اش جوری نوشته شده که تا لحظه آخر ما شک داریم که آیا خود نقش اصلی سریال که هنرپیشش جک جلینهال، راستی سوج، آیا مرتکب قتل شده یا نشده. و بعضی وقتا تو طول سریال کارگردان صحنه‌هایی رو نشون ما میده که ما شک میکنیم نکنه واقعا قاتل خود این آدم باشه، اما هیچ وقت نه 100% شکمون مرتفع میشه نه یقین میکنیم که بیگناهه و این خیلی دلچسبه توی روند داستان این مینی سریال. در انتها پیشنهاد میکنم این سریال حتما ببینین. توی طوفانی از سریال های به درد نخوری که این روزا داره میاد، این سریال خیلی خوبیه. My name, as you already know, is Rusty Savage. I am the accused of murder. Pain of having to say that in this room in front of my wife and my children. از نکته‌های با مزه سریال، یک هنرپیشه‌ای داره این سریال به اسم بیل کمپ. فوق‌العاده چهره این هنرپیشه شبیه به هانس زیمره، به قدری که توی یه سری از صحنه‌ها من فکر می‌کردم الان ممکنه شروع کنه به نواختن موسیقی. آخرین نکته‌ای که می‌خوام راجع به سریال بگم در رابطه با صحنه‌ایه که جک جلینهال جوری نقشش رو بازی می‌کنه که معنا و مفهوم این که زیر پوستی می‌تونه یک نقشی رو ایفا کنه رو به مخاطب خودش میرسونه. یه خانومیه که در رو باز میکنه و جک جلینهال از تصویر صورت اون خانوم میفهمه که آیا اون زن خیانت این رو پی برده یا نبرده.
به جمع شدن عضلات این هنرپیشه دقت کنین. وقتی میگیم یک هنرپیشه قوی هست راجبه چه صحنه‌هایی رو صحبت میکنیم. این صحنه رو الان به عنوان یه نمونه ببینین. از لحظه‌ای که در باز میشه تا لحظه‌ای که متوجه میشه باید سرش رو پایین بندازه، چقدر عضلات صورتش کنترل شده، چقدر خوب بازی انجام میشه. Is Raymond here?